بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در هنگامی که مرد با زن خود همخوابه می شود، الله سبحانه و تعالی 4 عمل را، یعنی 4 کاری که در هنگام همخوابگی می شود حرام کرده است. این 4 عمل کدام عمل است؟ اولینش این است که نزدیک شدن از راه عقب حرام و خلاف اسلام است، خلاف دین، خلاف گفته الله است. پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید خدا لعنت کرده است بر مردانی که با زنان در دبرهایشان مجامعت میکنند. حدیث طبرانی است. یعنی چنین شخصی که از راه عقب همخوابگی میکند با زنش از رحمت و رضای خداوند محروم است. دومین عملی که الله حرام کرده است، در جزء از حدیث چنین آمده است که هر کسی با زنی که در حال خونریزی است، در حال حیض است، نزدیک شود، پس به دین محمد صلی الله علیه و سلم کفر ورزیده است. لازم به یادآوری است که در ایام مریضی، یعنی در ایام در حالت حیض بودن، فقط عمل جنسی حرام است و بوسه گرفتن و دیگر لذت ها از زن حلال می باشد. سیوم چیزی که یعنی سیوم عملی که الله حرام کرده است، میگوید حرام است که مرد یا زن عمل جنسی و یا سخنان مربوط به این لذت ها زن و شوهر با یکدیگر میگویند یا عمل میکنند، پیش دوستان افشا کردن، یعنی پیش مردم افشا کردن، فاش کردن سری یکدیگر. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید از بدترین مردم نزد خدا مردی است که با زن خود همبستری می شود سپس راز وی را فاش می کند. یعنی شب با زن خود همبستر می شود و روز می آید در پیش دوستای خود نقل می کند که من با همسرم فلان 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 کار کردم. العیاذ بالله. چهارم عمل حرام این است که در مفهوم حدیث می آید، از عایشه رضی الله عنها روایت است که میگوید من و رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ وقت به فرج یکدیگر، یعنی به عورت یکدیگر نگاه نمی کردیم و لیسیدن آلت تناسلی و آب یکدیگر حرام است، چون این آب مثل ادرار نجس می باشد و نوشیدن این نجس حرام است. و اگر لیسیدن بدون فرو بردن آب آلت باشد، باز هم افراط در همبستری و تقلید از غربیان می باشد، یعنی تقلید از کفار می باشد. و مجبور کردن یکدیگر، یعنی شوهر مجبور کند همسر خود را که این عمل را انجام بده، غیر فطری جایز نیست و شایسته نیست زبان مسلمان که آلوده ذکر و تلاوت قرآن می باشد با محل نجاست تماس پیدا کند. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.